سلام، به کانال پانی فود خوش اومدید. امروز میخوایم با هم این عدسی خوشمزه رو درست کنیم. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو بذار روی آل که از ویدیوهای بعدی باخبر شی. بریم که شروع کنیم. یه لیوان عدس و نصف لیوان گندم رو تو ظرفای جدا میریزم و با آب ولرم خوب میشورم. میذارم 2 روز خیس بخورن و تو این 2 روز چند بار آبشون رو عوض میکنم. قابلمه رو تا نصف آب میریزم و روی شعله زیاد میذارم. آب گندما رو دور میریزم، گندما رو میریزم تو قابلمه و صبر میکنم که آب بجوشه. وقتی آب یکم جوشید با قاشق کف روی آب رو جمع میکنم. حالا در قابلمه رو میبندم و اجازه میدم گندما با شعله متوسط بپزن. وقتی گندما نیم پز شدن در قابلمه رو برمیدارم و یه سیب زمینی پوست کنده بهش اضافه میکنم. در قابلمه رو میبندم، اجازه میدم سیب زمینی کاملا بپزه. وقتی سیب زمینی پخت اونو از قابلمه در میارم و میذارم توی کاسه. حالا با گوشتکوب سیب زمینی رو حسابی له میکنم. یکم آب از تو قابلمه برمیدارم و رو سیب زمینی ها میریزم، با قاشق خوب هم میزنم تا حسابی مخلوط شن. سیب زمینی رو میریزم تو قابلمه و یکم هم میزنم. آب عدس‌ها رو دور میریزم و عدس‌ها رو میریزم تو قابلمه. میذارم عدسیمون با در نیمه باز و شعله ملایم قشنگ بپزه تا جا بیفته. یه تابه رو شعله ملایم میذارم و یکم روغن توش میریزم. یه پیاز رو رنده‌ریز میکنم و میریزم تو تابه. پیاز رو خوب تفت میدم تا طلایی شه. حالا ادویه ها رو اضافه میکنم. زردچوبه، فلفل سیاه، پاپریکا و گلپر. پیاز رو با ادویه ها خوب تفت میدم تا ادویه ها از حالت خامی در بیان. حالا پیاز رو به موادی که تو قابلمه دارم اضافه میکنم. یکم هم میزنم تا مواد تو قابلمه با پیازا خوب مخلوط شن. یه دونه عصاره گوشت رو با دستم پودر میکنم و میریزم تو قابلمه. حالا میذارم عدسیمون با شعله ملایم و در نیمه باز قشنگ جا بیفته. بعد 10 دقیقه یکم از عدسی میچشم و اگه نمکش کم بود یکم نمک بهش اضافه میکنم. چون عصاره گوشت خودش نمک داره بهتره که نمک رو آخر سر به عدسی اضافه کنیم. حالا باید عدسیمون آروم بجوشه تا غلیظ شه. وقتی عدسیمون غلیظ شد و خوب جا افتاد شعله رو خاموش میکنیم. عدسی خوشمزه و مقوی ما آماده شد. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. خداحافظ.
کنید.